من بکتاش آبتین، عضو هیئت دبیران کانون نویسندگان ایران هستم. احتمالاً در حالی که شما این ویدیو رو نگاه میکنید، من و دوستان نازنینم آقای رضا خندان مهابلی و کیوان باشن در زندان هستیم. شرح ستم و ظلمی که بر ما رفته، البته بسیار مختصر براتون بگم که در سال 94 ماموران امنیتی به منزل من حمله کردند و پس از اون این فشارها افزایش پیدا کرد. سه پرونده برای من ساختن، همه اینها پرونده سازی های مضحکی بود که حاکمیت تصمیم گرفت این کار رو بکنه با ما. به عنوان مثال بر مزار شاملو ماموران امنیتی سر من ریختن، من مورد ضرب و شتم قرار دادن، اما از من به عنوان ضرب و شتم ماموران امنیتی شکایت کردن. شرح مفصلی داره، کوتاه کنم که سه پرونده برای من ساختن، بازجویی های متعدد، بازپرس های متعدد، دادگاه های متعدد و من سه بار سند گذاشتم و آمدم بیرون. حاصل اونها 6 سال زندان شد که شما در حقیقت من و رضا خندان 6 سال و کیوان باجان 3.5 سال زندان. اما پرسش اصلی اینه که آیا این فشارها در عزم راسخ ما خللی ایجاد کرد؟ نه. من و دوستانم و همکارانم در کانون نویسندگان ایران به وظایف خودمون به درستی عمل کردیم و ما 3 نفر که هیچ، اگر 30 نفر دیگه از ماها رو اعضای فعال کانون رو به زندان ببرن، قطعاً جوانان پرشور و پیشکسوتان ما هرگز نمیذارن کانون چراغش خاموش باشه و اونها به وظیفه خودشون عمل میکنن. به لحاظ شخصی من در این مدت 5 فیلم ساختم و کتاب شعرم هم آماده کردم که به چاپ خواهد رسید. پس این فشارها به هیچ وجه، به هیچ وجه، به هیچ وجه نتونست در عزم راسخ ما برای کاری که باید انجام میدادیم خللی وارد کنه. اما لازمه که من از تک تک شما عزیزان که محبت داشتین به من و دوستانم و منو همراهی کردین و مورد محبت خودتون قرار دادید سپاسگزاری کنم ازتون، به امید روزهای روشن و به امید روزهای بهتر.